سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامو. بچه‌ها من هیچی از خریدی نمیدونم راستیتش و خب این آموزش رو با همکاری مامانم نشستیم با هم دیگه کلی فکر و اینا کردیم که بالاخره تونستم یه آموزش اوکی واسهتون ضبط کنم و اینکه چون خیلی درخواست داشتیم و خودم دوست داشتم که این کار انجام بدم با اینکه هیچ استعدادی و هیچ علاقه‌ای در این زمینه نداشتم تلاشم رو کردم که آموزش خوب بهتون تحویل بدم. امیدوارم که ازش لذت ببرین و اینکه اگه این اولین ویدیویی که از من می‌بینین یا این ویدیو رو دارین می‌بینین قبل از اینکه آستر رو آموزش ببینین میتونین برین این ویدیو رو نگاه کنین، بدنش رو ببافین و بعد بیاین که واسش آستر ببافین و در انتهای کیف ناز و خوشگل آستردار داشته باشین. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. نگاه کنین، این کیف منه که میخوام براش آستر بدوزم. ببینید شما باید وقتی دارین کیفتون رو میبافین همین قسمت کف و دیواره ها رو ببافین و اینجا که شد قبل از اینکه حالا جمعش کنین یا حالا هرچی اینجا جاییه که اون مرحله‌ایه که میتونین آسترتون رو بدوزین. کیفتون رو اندازه‌گیری کنین و آسترتون رو وصل کنین. دیگه بعدش جمع کردن کناره ها و حالا در رو البته میتونین اینجا ببافین ولی خب بهتره که نبافین که تو دست و پاتون نباشه. الان من واسه شروع باید بیام که 1 متر دارم اینجا که اندازه گیری ها رو بزنم. الان من یه بار این قسمت رو میخوام اندازه گیری بزنم، میبینین اینجا، و یک بار این قسمت رو. خیلی خوب، ببینید اول این قسمت رو اندازه گیری میکنیم، از اینجا میذارم و بعد تا اینجا رو اندازه گیری میکنم که همینجور که میبینین 32 سانته. میبینین این قسمت من قسمت اولی بود که میخواستم اندازه بگیرم که 32 سانت بود. قسمت اول رو که اندازه گیری کردیم اسمش رو میذاریم A که چند سانت بود؟ 32 سانت. خب 32 سانتی متر. قسمت دومی که میخوام اندازه بگیرم این دور شکمشه، شکم بذاریم اسمشو، دور شکمشه که اینجوری سایز میکنیم. برای من 56 سانته. میبینین این شکلی 56 سانت. حالا مثلا اگه 55 بود شما 56 بگیرین، مثلا هر عددی که بود اگه نمیشد تقسیم بر دوش که الان 56 رو تقسیم بر دو کنی میشه چند؟ 28. خب ولی اگه عددتون این عددی بود که زوج نبود و نمیشد تقسیم بر دوش کرد یکی اضافه کنیم بهش. مال من 56 سانت بود که این قسمت دوم اندازه گیریه. قسمت دوم که اندازه گیری کردیم میذاریم B که چند سانت بود؟ 56 سانتی متر. خب حالا ببینین بچه ها، باید بیاین این قسمت دوم 56 سانت رو تقسیم بر 2 کنیم که میشه چند سانت؟ 28 سانت. خب حالا شما اندازهای خودتون رو دیگه خودتون چیز کنین، من مال خودم رو میگم، شما خودتون تطبیق بدین و حالا بعد درستش کنین. الان ببینین این قسمت دومو که 56 سانت بود تقسیم بر 2 کردیم شد 28 سانتی متر. این 28 سانتی متر روی عمل کار، روی وقتی پارچه رو میبریم و اینا میشه لبه کارتون که من اینجا حالا یه حالت شماتیک واسهتون میکشم. ببینین این 28 سانتی متره که میشه لبه کار. و حالا اون قسمت اولیه که اندازه گیری کردیم که 32 سانت بود میشه طول اون پارچه‌ای که قراره ببریم. حالا وقتی که رفتم رو پارچه متوجه میشین، ولی اینجا 32 سانتی متر و این بر هم 28 سانتی متر. این 28 سانتی متر لبه آسترتونه. خب الان شما، یعنی حالا میرم رو پارچه بهتون نشون میدم، باید یه مستطیل 28 در 32 سانت ببرین و حالا ادامهش رو واسهتون توضیح میدم که قراره چی کار کنیم. خیلی خب بچه ها، واسه شروع و انتخاب پارچه من واسه پارچه آستر انتخابم و پیشنهادم پارچه ساتن هست. حالا ساتن ها مدل های مختلفی دارن. برای مثال این ساتن که خیلی براقم هست، میبینین این ساتن پشت کرپه.
خب ساتن خوش کرپه که کش میاد همینجوری که میبینین و ضخامت کمی هم داره. خب من اول کار این رو خریده بودم که واسه کار ما مناسب نیست، چون اولا که کش میاد و ممکنه خطا ایجاد کنه وقتی که میدوزیم آستر رو و همچنین نازکه و اون ضخامت رو نداره که اون پوشانندگی رو واسه ما انجام بده. واسه آستر پیشنهاد من بهتون ساتن آمریکاییه که همینجور که میبینین یه براقیت کوچولوی خوشگلی داره، همچنین ضخیم‌تره و کیسانی نداره. میبینین چقدر محکم و ضخیمه. چی شد؟ اگه میخواین پارچه بخرین واسه آسترتون، پیشنهاد من پارچه ساتن و ساتن آمریکاییه که مناسب ترین پارچه واسه کار ماست. خیلی خب بچه، قبل از اینکه ببریم من این نکته بهتون بگم. شما وقتی پارچه‌تون رو میخرین یه حاشیه داره اینجا، میبینینش؟ یه حاشیه داره که به این میگن حاشیه پارچه. خب حالا اینو داشته باشین تا بهتون بگم که کجا به کارمون میاد. پارچه‌تون رو بذارین، من از این سمت بذارم سمت حاشیه. اینجا حاشیه پارچمه و حالا میخوام پارچه رو اندازه‌گیری کنم و بعد ببرم. ببینین یادتون میاد که بهتون گفتم که ما یه 28 سانتی متر داریم که لبه آسترمونه و یه 32 سانت که کجاست؟ کناره های کیفمونه، کناره های آسترمونه. خب حالا این 28 سانت که لبه آستر باشه رو میخوایم اندازه گیری کنیم. برای این کار بهتون گفتم اینجا حاشیه کیفه، خب حاشیه پارچه است. خب حاشیه پارچه بهتره که شما لبه آسترتون رو، یعنی اون 28 سانت من یا حالا هر اندازه‌ای که مال شما هست رو روی حاشیه پارچتون ببرین. یعنی مثلا 28 سانت رو این بر نذاریم، 28 سانت این بر باشه، چون که این شکلی اون احتمال کشش پارچه و اینکه بیشتر کش بیاد کمتر میشه. پس 28 سانت من و یا حالا بر اساس اون اندازه‌گیری که بهتون گفتم اون قسمت لبه آسترتون رو بندازین به این سمت پارچتون، به سمت حاشیه پارچه. خب برای این کار من یه خودکار حرارتی خریدم، خب واسه یه علامت زدن. حالا شما میتونید با هر چیزی که میخواین اندازه بزنید، ولی خوبی این چیه که وقتی که علامت میزنین و حالا بعد اتو میکنین میره این آبیه، ولی حالا یه لک مثلا بیرنگ میمونه، ولی خب میفته رو حاشیه کار تو دوخت و حالا پیدا نیست اونقدر. خب الان من باید به این سمت حاشیه کارم خب یه 28 سانت علامت بزنم. این الان شد این قسمت 28 سانت که لبه پارچمون یا آسترمونه که باید روی حاشیه پارچه کار بشه و حالا یه 32 سانت داریم که اینجا باید نشونش بدیم. خیلی خوب. الان این قسمت که حالا شما کامل نمیتونین ببینین، این قسمت رو اون 32 سانت هم رو کشیدم، این قسمت حاشیه پارچم رو هم اون 28 سانت. خب خیلی خوب. الان این قسمت حاشیه کار که 28 سانت جدا کردیم رو من یه خط کلی میکشم. خیلی خوب. این 28 سانت رو اینجا کشیدم و حالا این قسمت 32 سانت رو علامت میزنم به این صورت. میبینیم بچه ها من الان میرم این قسمت رو هم اندازه میزنم، این قسمت رو هم اندازه میزنم، یعنی به هم وصلش رو میکنم و میام پیشتون. خیلی خب بچه ها من کشیدمش. این قسمت همونجوری که میبینیم این قسمت 28 سانته که بهتون گفتم که روی حاشیه کار میشه و بعد میشه لبه آسترمون و این قسمت 32 سانته که هر دو طرف رو علامت زدم که بعد حالا بهتون میگم چی کارش میکنیم و این هم این قسمت پایین که دوباره 28 سانته. الان من میرم این مستطیل 28 در 32 سانت هم رو برش میزنم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه ها من برش رو زدم. الان میرم اتو کنم کارم رو که هم مرتب بشه و همین که خودکارا بره و بعد میام بهتون میگم چیکار کنیم.
بچه ها ببینین این الان قسمت 28 سانتمونه که بهتون گفتم لبه آسترمونه و این قسمت کناره هاست. الان واسه اولین مرحله دوختمون میخوایم بیایم این قسمت کناره ها رو یا همون 32 سانت من رو، حالا هر سانتی از شما رو، دوخت زیگزاگی بریم که دوختمون تمیزتر بشه. خب الان بریم که با هم دیگه این قسمت 32 سانت از این ور و این قسمت 32 سانت از این ور رو دوخت زیگزاگی بزنیم. خیلی خب بچه ها، اگه چرخ خیاطی ندارین، من حالا اینجا به صورت خیلی مختصر بهتون این دوخت ها رو، حالا فعلا در وهله اول دوخت زیگزاگی رو میگم به صورت خیلی مختصر. حالا اگه بازم متوجه نشدین، سرچ کنین داخل اینترنت که دوخت زیگزاگی چگونه است، چجوری انجامش بدیم. و اگه چرخ خیاطی ندارین، با یه نخ و یه سوزن این کار رو انجام بدین. ببینید اول نختون رو یه گره میزنین و این شکلی وارد پارچه میکنین و بعدش همون نخ رو، همون سوزنتون رو میبرین دوباره پشت پارچه و دوباره میارینش به سمت رو. دوباره همون رو میبرین دوباره پشت پارچه، این شکلی که میبینین، و میکشین دوباره به سمت رو. میبینین حالت انگار محافظ اون قسمت های کناری پارچه میشه. دوباره نختون رو میگیرین میبرین به سمت پشت پارچه و از اینجوری از رو میاد به سمت پشت، هی از رو به سمت پشت، هی حالت زیگزاگ گونه ای داره. همین روند رو ادامه میدین به همین شکلی که میبینید. بچه فقط یک نکته این که حواستون باشه واسه ای که اون حالت زیگزاگ شکل رو بگیره، این دوخت هاتون رو به صورت کج انجام بدیم. ببینید ما به صورت صاف نمیریم دوخت ها رو، یه حالت کجی سوزنمون و نخمون رو میگیریم و بعد دوخت رو انجام میدیم. اگه اون شکلی صاف برین که بافتتون صاف میشه و دیگه حالت اون زیگزاگی رو نداره. حواستون به این نکته هم باشه. وقتی هم خواستین دیگه دوخت رو به اتمام برسونین، آخرین کوک زیگزاگی که میگیرین چند بار برین روش. میبینین همون شکلی که من دارم انجام میدم، همون رو چند بار تکرار کنین روی دوخت که دیگه نختون بیرون نیاد. باشه من تلاشمو کردم بهتون یاد بدم، ولی بازم اگه متوجه نشدین یه سرچ کوتاه کنین دوخت زیگزاگی، حتما بهتر یاد بگیرین. خیلی خب بچه ها ببینین این قسمت 32 سانت این ور رو و این قسمت 32 سانت اون ور یا همون کناره های کیفمون رو این شکلی دوخت زیگزاگی رفتیم. نگاه کنین واسه اینکه تمیز و مرتب بشه. حواستون باشه رو لبه هامون انجام ندادیم این قسمت ها که 28 سانتی بود واسه من. اون قسمت ها رو دوخت نرفتیم، ولی این قسمت ها هر دو طرف رو دوخت زدیم، دوخت زیگزاگی. الان ببینین بچه ها ما دوخت زیگزاگی رو انجام دادیم. الان مرحله دوم دوختمون چیه؟ ببینین اولا که حواستون باشه که ما پارچمون یه طرفش طرف ماتشه و یه طرف براقش. ما الان دوختهایی که میخوایم انجام بدیم باید همگی روی قسمت ماتش باشه که چون میخوایم براق بیفته داخل کیف. الان واسه مرحله دوم دوخت باید بیاین این شکلی، این لبه 28 سانت منه یا لبه آسترمون، این شکلی بگیرینش و دلاش کنین به این شکل. ببینین این شکلی حالت کیسه طور میگیره که الان باید بیاین این دو طرف رو به هم دیگه وصل کنین که اون حالت کیسه ایمون تشکیل بشه. حالا واسه یه دوختتون مثلا الان این طرف رو میخوایم بدوزین، خب این شکلی 1 سانت بیاین این طرف و اینجا دوختتون رو انجام بدین. واسه هر طرف 1 سانت بذارین و بدوزین و بیاین که پیش هم با هم دیگه ادامه بدین. خیلی خب بریم سراغ دوخت ساده با نخ و سوزن اگه چرخ خیاطی ندارین. اول که دوباره یه گره میزنین واسه اینکه نختون از بافت از پارچه بیرون نیاد و به این دوخت البته میگن دوخت بخیه طور، دوخت ساده رو، و این شکلی نختون رو وارد کنین. میبینین به همین شکلی که بهتون نشون میدم و بعد دوباره برین از همون قسمتی که وارد کردین و بیاین جلوتر از پایین پارچه، از پشت پارچه و دوباره این شکلی. میبینین هی حالت رفت و برگشتی داره. الان دوباره میرین روی انتهای کوک اول، سوزن رو وارد میکنین و از پشت دوباره میارین به سمت روی پارچه. میبینین دقیقا همین شکلی که دارم بهتون نشون میدم همین رو اجرا کنین. باز نمیگم اگه متوجه نشدین سرچ کنین دوخت بخیه‌ای، فکر میکنم دوخت سادمون رو با دوخت بخیه‌ای انجام میدیم.
و ببینیم که اونجوری بهتر یاد میگیریم یا نه. من تلاشم رو کردم که بهتون آموزش بدم. اینجا هم تا جایی که احتیاج داشتین این دوخت رو بزنین و در انتها وقتی خواستین دوخت رو تموم کنین چند بار روی همون دوخت آخر برید تا سفت و محکم بشه و دیگه بیرون نیاد. خیلی خب بچه‌ها نگاه کنین، من دو طرف رو رفتم دوختم، دوخت ساده زدم. نگاه کنین این شکلی از هر طرفم 1 سانت، اینجا 1 سانت، این سمتم 1 سانت و بعد دوختم. نگاه کنین الان یه همچین حالتی شده، الان این شکلی. خب میبینین الان واسه مرحله سوم دوخت باید چیکار کنیم؟ باید میخوایم الان لبه های کیف رو اینجاها رو بدوزیم. خیلی خب بچه، واسه دوخت لبه های آسترمون نکته اولی که باید در نظر داشته باشین اینه که بچه میبینین الان این درز کناره های آستر رو وقتی میخواین شروع کنین این درز رو باز کنین، چون اگه روی هم قرار بگیره بعد در انتها وقتی که لبه ها رو روی هم میاریم باعث ضخیم شدن کار میشه. پس اول اون درز رو باز کنین و به این شکل که بهتون نشون میدم 1 سانت اول، بعد دوباره 1 سانت ببرین داخل که در مجموع تقریبا 2 الی 2.5 سانت میتونین لبه های پارچتون رو، لبه های آسترتون رو بدین داخل و بعد به همین شکل کل دور پارچتون رو، کل دور آستر رو سوزن بزنین که اون علامت و اندازش بمونه. بچه اون طرف آسترتون رو هم دوباره حواستون به این درس باشه که اول بازش کنین و بعد اون تای لبه رو بزنین، 2 تا تا رو که اول 1 سانت بعد دوباره 1 سانت و بعد با سوزن یه علامت بزنین. بچه این که میگم درز رو باز کنین شد در انتها ضخیم میشه و وقتی میخواین آستر رو به کیف وصل کنین سوزنتون اصلا داخلش نمیره و کارتون خراب میشه. بچه حالا که این سوزن‌ها رو زدین و علامت گذاری رو کردین وقت دوختن این لبه است. ولی خب قبل از این واسه اینکه شما یه دوخت راحت‌تر زیر شرخیتی داشته باشین یه کار دیگه میتونین انجام بدین. همین علامتی که با سوزن‌ها زدیم اول سوزنتون رو در بیارین خب و بعد با اتو این لبه رو فیکس کنین که این فیکستون با سوزن دیگه نباشه، چون باید در حین دوخت سوزن‌ها رو حواستون باشه در بیارین، ممکنه یکم اذیت بشین. خب این کار باعث میشه یکم کارتون سبک‌تر و راحت‌تر باشه. همین شکلی سوزن‌ها رو در بیارین و همون قسمت رو اتو کنین تا این علامتش بمونه. و بعد که این کار رو کردین همین لبه رو ببرین زیر چرخیتی و دوخت ساده یا دوخت بخیه‌ای بزنین. خیلی خب بچه ها ببینین من لبه ها رو دوختم این شکلی که میبینین. الان هم میخوایم با هم دیگه مرحله سوم رو بدوزیم که الان بیاین تا بهتون توضیح بدم. برای مرحله سوم دوختم باید بیاین بچه ها ببینین این حالت کیسه‌ای رو که میبینین باید بیاین چیکار کنین این شکلی یه همچین حالت مثلثی ایجاد کنین. بهتون گفتم 8 سانت بود اون قسمت از کیفمون که اندازه گیری کردیم. برای این کار باید این قسمت ببینین کیفتون اینجا اینجوری بذارینش و این ته کیف، خب کف کیف قسمت عرض کف کیف نگاه کنین برای من چند سانته؟ 8 سانته. خب 8 سانت. خیلی خب حالا اون اندازه‌ای که گرفتین 1 الی 2 سانت ازش کم کنین، یعنی مثلا مال من 8 سانت بود اینجا به اندازه 6 یا 7 سانت باید اون مثلثی که تشکیل دادیم این اندازه میشه اندازه قاعده مثلثمون به این شکل که بهتون نشون میدم. حالا همین قسمت رو علامت بزنین تا قشنگ مشخص بشه و سعی کنین که یه شکلی بکشینش که مثلثتون صاف باشه این شکلی. الان این قسمت رو من میرم میدوزم، دوخت ساده میزنیم و بعد میام پیشتون. بچه فقط یه نکته که بعد واسه دوختن حواستون باشه این درزیو که اون وسط میبینین وسط مثلثمون اینو قشنگ بازش کنین بعد رو دوخت روش انجام بدین که بعد اگه بیاد روی هم دیگه ضخیم میشه دولا میشه و بعد کارتون سخت میشه. الان ببینین بچه ها همجوری که دیدین اینجا رو دوخت ساده زدم به این شکل شد. الان دقیقاً
اون طرف کیف رو هم همین شکلی مثلث تشکیل بدین و به همون اندازه‌ای که اون مثلث رو قاعدش رو جدا کردین این ورم جدا کنین و دوباره دوخت بزنین و بعد بیاین که بهتون بگم چیکار کنین که به این شکل میشه. این قسمت این شکلی و این قسمت رو هم این شکلی. دیدین؟ ببینین این شکلی قشنگ حالا یه ایستایی خوبی حالا پیدا میکنه آسترتون. بعد که این کار رو کردین دوخت رو زدین بعد بیاین این اضافهش رو این مثلثه رو قیچی کنین و بعد تمیز دوزی میکنیم یا همون اون دوخت زیگزاگی رو انجام میدیم. هر دو طرف رو هم این کار رو انجام میدیم و بعد میام پیشتون. بچه ببینید من اینجا که بره‌ای زدم از بیخ برهش نزدم. اندازه تقریبا نیم الی 1 سانت جا بذارین که روش تمیزکاری و اینا رو انجام بدیم. خیلی خوب. نگاه کنین من بریدم همونجوری که دیدین و تقریبا 1 سانت گذاشتم که برم رو اون قسمت زیگزاگ رو برم. ببخشید. نگاه کنین این شکلی زیگزاگ رو رفتم که بافتم تمیز و خوشگل بشه روی هر دو طرف. 1 سانت گذاشتم و بعد زیگزاگ کردم. الان این شکلی آسترمون تکمیل شد. میبینین حالت یک کیسه توره. حالا این کیسه تور رو باید چیکار کنیم؟ ببینین این بدنه کیفمونه، درسته؟ اول اینو بزنین داخل بدنه کیفتون. این شکلی داخلش رو صاف و صوف کنین. شکلی ما قراره این لبه ها رو به این طرفای کیفمون بدوزیم. خب حالا وصل کنیم به قولی.